اگر از خزینه برایتان پول دهم، برایم تا ماه آینده ضمانت زنده ماندن را می‌دهید؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله دختری خردسال داشت. روز عید بود و آن دخترچه گریه کنان نزد پدر داخل شد. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله پرسید: دخترم، برای چی گریه میکنی؟ دختر گفت: همه کودکان امروز لباسی نو پوشیدند، اما من دختری امیرالمؤمنینم و لباسی کهنه بر تن دارم. این سخن دخترش به عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله سخت تأثیر کرد. از جای برخاست و به سوی خزینه داری اموال و دارایی دولت شتافت و به او چنین گفت: ای خزینه دار، به من اجازت میدهی معاش ماه آینده ام را امروز بگیرم؟ خزینه دار پرسید: برای چی معاش ماه آینده اتان را امروز میگیرید؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله گفت: امروز عید است و دخترم از من طلب لباسی نو کرد. خزینه دار گفت: ای امیرالمؤمنین، مشکل نیست، ولی یک شرط دارم تا معاش ماه آینده اتان را امروز بپردازم. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله گفت: چی شرط داری؟ خزینه دار گفت: شرط این است که برای من ضمانت دهید که ماه آینده تا آخر شما زنده میمانید و یک ماه کار میکنید و من معاش ماه آینده اتان را حاضر میپردازم. عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله پس از شنیدن این شرط برگشت و به خانه اش آمد. وقتی فرزندان پدر را دیدند، پرسیدند: چی کار کردید ای پدر؟ عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله گفت: آیا صبر میکنید تا همه یک جا داخل جنت شویم و اگر صبر نکنید همه یک جای داخل آتش جهنم میگردیم؟ فرزندان همه یک جا گفتند: صبر میکنیم ای پدری بزرگوار ما. خوشا به حالت ای عمر ابن عبدالعزیز که چنین حکومت کردید و در صفحات تاریخ با نام پنجمین خلفای راشد با عمر ثانی ثبت شده اید. ای الله، بر این امت چنین عمرها را بفرست تا از عدل آنها زمین منور گردد، حق مظلومان را از ظالمان ستاند، بازومندان نزدش ضعیف و ضعیفان و بینوایان نزدش قوی و محترم باشند. آمین.